اگر نونهایی که درست میکنید سفت و خشک میشه و بافتش سنگینه و یا خوب پف نمیکنه، پیشنهاد میکنم که این رسیپی رو امتحان کنید که دیگه عاشق نون پختن میشید. سلام خوشمزه فضای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. یه نون معرکه با یک بافت عالی آوردم براتون که به سبک بازاری هست و با ماندگاری بالا. بریم که با هم درستش کنیم. 500 گرم آرد سفید یا آرد نرم رو یه بار داخل ظرف الک میکنیم و 70 تا 80 گرم شکر، 8 گرم خمیرمایه خشک فوری، 3 تا 4 گرم پودر بهبود دهنده اسپونست و نوک قاشق چایخوری، وانیل، 5 گرم نمک میریزم داخل آرد. یه بار همه مواد خشکم رو خوب با هم مخلوط میکنم و بعد یه دونه تخم مرغ رو به همراه 300 گرم آب ولرم اضافه میکنم به مواد خشکم. دوستان برای پخت این نون به شدت توصیه میکنم که از آردای استاندارد، آرد خیلی مرغوب، آردای شرکتی استفاده کنید. من خودم از آرد بسته بندی شده استفاده کردم. میتونید از برند زرماکارون، برند گلستان و آردای شرکتی که میدونید برندهای معتبری هستن استفاده کنید که توی کیفیت نون خیلی اثر داره. اگر پودر بهبود دهنده هم نداشتید اشکالی نداره، میتونید حذفش کنید، اما تاکید میکنم که از آرد مرغوبی حتما استفاده کنید. من آب رو کم کم اضافه میکنم و برای من 300 گرم آب نیاز بود. شما کم کم اضافه کنید. اگر احساس کردید که موادتون خیلی بیشتر از اندازه شل میشه، دیگه همه آب رو لازم نیست اضافه کنید. ببینید اولش خمیر فوق‌العاده چسبنده است و باید 4-5 دقیقه به همون حالت ورزش بدین. بعد 20 گرم کره رو که من از کره گیاهی استفاده کردم به آرد اضافه میکنید و همینطور که میبینید باید خیلی خوب ورزش بدیم. یه مقدار ورز دادنش زمان میبره. اگر که دوست داشتید میتونید از دستگاه خمیرزن استفاده کنید و اگر که نخواستید میتونید مثل من با دست ورز بدید، فقط یه مقدار بیشتر زمان میبره. در هنگام ورز دادن اگر احساس کردید که خمیر بیش از اندازه چسبناک هست، کم کم دستتون رو آغشته به آرد کنید و شروع کنید به ورز دادن. خیلی زیاد بی محابا آرد اضافه نکنید که نونتون خشک میشه و اون بافتی که دلخواهتون هست به دست نمیاد. برای من تقریبا نیم ساعت زمان برد بعد از اینکه ورز دادم تا خمیرم خیلی خوب ور اومد و یک خمیر فوق‌العاده نرم، لطیف و پنبه‌ای و سبکی شده بود. شما ببینید داخل کلیپ کاملا مشخصه. من یه مقدار زیر کارم رو آرد پاشی میکنم، خمیر رو میذارم روی صفحه و یه نایلون روی خمیر پهن میکنم و به مدت 10 دقیقه به خمیرم استراحت میدم. همونطور که میبینید خمیر فوق‌العاده لطیف و پنبه‌ای شده. بعد از 10 دقیقه نایلون رو بردارید و خمیر رو به قسمت‌های دلخواه تقسیم کنید. من به 6 قسمت تقسیم کردم که تقریبا نون‌های بزرگی هم داشتم. شما اگر خواستید میتونید حتی کوچکتر بگیرید چونه هاتون رو. من چونه ها رو بین دستم به صورت گوله در آوردم و همونطور که میبینید روی آرد میذارم تا موقع برداشتن این خمیرها راحت باشیم. سطح کار رو که آرد پاشی کردید و خمیرها رو چیدید، مجدد روی خمیر رو بپوشونید با نایلون و 10 دقیقه استراحت بدید. توی این فاصله که خمیرهامون رو استراحت میدیم، من یه قابلمه کوچیک آب جوش میارم. برای استراحت نهایی نیاز داریم. بعد از 10 دقیقه خمیر رو به این صورت که میبینید اول یکم باز میکنیم، لبه رو روی لبه بعدی خمیر به حالت دوخت میبندم. ببینید انگار که شما دارید خمیر رو میدوزید با نوک انگشتتون و بعد شروع میکنید به رول کردن و باز کردن این خمیر به این شکل.
این خمیر رو شما میتونید به صورت ساده بپیچید و یا حتی اگر دوست داشتید که نان کشمشی یا نان گردویی داشته باشید میتونید توی این مرحله کشمش یا خرده گردو رو بهش اضافه کنید و بپیچیدش. یکی از دوستان گفته بودن که عاشق نان و شیرینی کشمشی هستند و دنبال یه رسیپی بودن که برای این نون کشمشی امتحانش کنن. پیشنهاد میکنم که این رسیپی فوق‌العاده رو از دست ندید و حتما این روش رو امتحان کنید. مطمئنم که عاشق لطافت و ماندگاری این نون میشید. خب کف سینی که با روغن چرب کردیم نونها رو میچینیم و اون آب داغی رو که قبل پیچیدن نون بهتون گفتم رو میذارم داخل فری که خاموش هست. سینی فر رو هم میذارم، درب فر رو میبندم تا با بخار آب استراحت کنه و حدود 40 تا 45 دقیقه استراحت میدید و بعد سینی فر رو خارج کنید، قابلمه آب جوش رو هم در بیارید و فرتون رو بذارید روی دمای 180 درجه به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت تا خوب داغ بشه. اگر از فر گازی استفاده میکنید حتما باید نیم ساعت فر شما داغ بشه و بعد سینی فر رو بذارید داخل فر و اجازه بدید تا به مدت 15 تا 20 دقیقه تا کاملا پخته بشه. اگر دیدید که زیر نون هاتون پخته و روی نون هنوز رنگ نگرفته میتونید در 1-2 دقیقه آخر گریل بالا رو روشن کنید تا روی نون هاتون هم رنگ بگیره. من روی نون رو با یه دونه زرده تخم مرغ، یه قاشق شربت خوری شیر، یه مقدار خیلی کم زعفرون و وانیل رومال کردم و بعد از اینکه نون ها رو از داخل فر در آوردم همونطور که داغ بود با کره آب شده روی نون رو رومال زدم تا براق‌تر و جذاب‌تر بشه. یه نکته دیگه این که شما اگر دوست داشتید میتونید این نون رو داخل یک کابینت کوچیک بخاردهیش رو انجام بدید و فرتون رو همزمان روشن کنید تا کامل داغ بشه و بعد از 40 دقیقه نونهاتون استراحت کردن از داخل کابینت در بیارید و مستقیم بذارید داخل فری که کاملا داغ شده. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیوها رو هم از دست ندید و هر سوالی که داشتید حتما به من کامنت بدید. من همه سوالات رو جواب میدم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.